بسم الله الرحمن الرحیم. شروع میکنیم به درس فقه خواهران عزیز. امروز یکی از موضوعهای مهمی روزه‌داری هست، آن هم درباره چیزهایی که روزه ما رو نمیشکنند. یکی کمی درباره رکنها، لیکن رکنهای روزه کمی بعد خیلی وسیع میشود ان شاء الله. اول گفتم میگذاریم و بعد میگذاریم به موضوع کدام عملها روزه ما رو نمیشکنند. خواهران عزیز، ما درباره شرط های اساسی اسلام ببخشید روزه‌داری که 5 تا هستند در درس گذشته گفتیم. رکن های روزه، یعنی بعد از روزه رو شروع کردن تو باید کدام کارها رو انجام دهی که اون رکن روزه هست، نکردی روزه‌ات هم باطل است. اساسا 3 تا هست. یکمش دست کشیدن از خوردن، دست کشیدن از نوشیدن، دست کشیدن از همبستری. یعنی برای روزدار هم خوابگی حرام است، خوردن حرام است، نوشیدن حرام است. یکی خورد یا یکی چیز نوشید، یکی هم خوابگی کرد، فراموش کرد چی می شود و عمدن کرد چی می شود. انشالله بعداً کاملا این رو وسیع میکند. اینجا درباره روزه که چی گفتیم؟ خوردن و نوشیدن و هم خوابگی حرام است. اگر شما یکی فراموش کرده چیزی رو خوردید یا چیزی رو نوشیدید، یقین بدانید که روزه شما نشکسته است. برای اون که در ما حدیث پیامبر است که پیامبر وقتی کسی روزش رو از روی بیخبر میخورد، پیامبر میگن فإنما اطعمک الله و سقاک، پروردگار تو رو خورانده است و تو رو نوشانده است، تو روزت رو دوام ده. یعنی خوردن و نوشیدن و همخوابگی حتی بیخبر تماما فراموش شد، یکی کسی انجام داد، شما روزتون رو دوام میدید، اون بسیری حتی خورده باشد هم روزه شما نشکسته است. چی روزه فرضی باشد، چی روزه نافله باشد. از روی ندانستن، از روی فراموشی چیزی رو شما خوردید، شما چی است؟ روزتون صحیح و سالم است، یگان ضرر بر روزه شما ندارد و این مسئله در نزد جمهور علما و در مذهب ابو حنیفه رحمت الله علیه هم هست. و اینجا وقتی گفتیم تو چیزی رو میخوری، یعنی خوردن با گلو به معده رفتن است. آره، روزه تو میشکند یا نوشیدی. یکی اگر پشه از گلویت در آمد یا به دهانت در آمد، روزه تو رو نمیشکند. چرا؟ چون چیزی نخوردی و بیخبر رفت. بعضی میشود که یعنی خصوصا در تابستانی که خیلی مثلا مگسک ها زیاد هستند، پشچه های معده بیخبر بعضیش از طریق بینی یا دهان داخل شدنش ممکن. در اینجا یقین بدانید که روزه شما چیزی نشد. یا اینکه ما گفتیم همخوابگی در روزه رو میشکند و این چونین کفاره خیلی بزرگ هم دارد. 2 ماه یا پای در پای روزه داشتن یا 60 نفر رو سیر کردن. بعضی وقت می شود که خواهران عزیز همخوابگی نکرده، یکی شوهر جنوب می شود یا زن جنوب می شود، همخوابگی نکرده تماما. در این وقت هم همون روزه رو تا آخرش می رسونند. اون روزه شکسته حساب شکسته شد اون روزه و قضایش رو یک روز می گیرند. اگر مثلا با آغوش گرفتن چیزی دیگری شد، اما عموما در خواب مثلا یک نفر خواب بود، از خوابش خسته است که دیگر به او غسل فرض شده است، روزش نشکسته است، برای اینکه در دستش نیست که در خوابش او به این حالت دوچار شد. و این چونین به دهان آب گرفتن، یعنی بسیاری خواهرها از همین میپرسن که گلو رو غرغره کردم و گمان کردم که قطره آب به معده‌ام رفت. خواهران عزیز، مادامی که شما یقین دارید که آب ننوشیدید، شاید که کمی تری آب به گلویتان رفت، روزتان نمیشکند و این هم سنت است هم احتیاط روزه است که تا میتوان گلو رو چقورتر غرغره نمیکنیم. در غیر روزه غرغره کردن سنت است و هرچی روز وضوعتان کامل تر است، اما در روزه اینقدر گلو رو تا داخلش آب نمیگیریم. و باز روزه رو یکی مثلا بوی های عادی که شما بوی طعام به بینیتان به مشامتان میرسد یا یگان چنگ و غباره، مادامی که خود از خود وی داخل می شود، به روزتان یگان ضرر ندارد. یعنی بوی نان آمد روزه هم میشکند یا نه؟ گفتم بعضی ها میپرسند عادی بوی نان چیزی روزتان رو نمیشکند، اما مخصوص رفته بوی کشیدن که بعضی وقت بعضی از گرسنگی ها با بوی زیاد کشیدن گویا که از بین می رود، در این وقت این چیز مکروه هست، فقط روزتون نمیشکند و مکروه هست که مخصوص خودتون چیزی رو
بوی کشید چیزی با مزه رو. و یکی در بین دندان ها یگان پارچه معده اگر مونده باشد به اختیار به گلو رفت، اون هم روزه رو نمیشکند، چون که شما چیزی نخوردید و به اختیار بعضی پارچه ها به گلو رفت و شما از اینها خود را کاملا نگاه داشته نمیتوانید. اما مخصوص در اطراف دهانت خوراک است تو نشستی، این چی است؟ این کار درست نیست. اما روزه رو میشکند، گفته نمیتوانیم تا دمی که تو چیزی رو مخصوص فرو نبردی. و باران هم همین خیل، باران رو هم اینجا آوردگی هستن، یا باران یا برف در وقت کوچه گشتن یکی به دهان در آمد و شما فرو داده موندید، این هم روزه شما را نمیشکند، روزتان را نمیشکند. و اینجا چیزی دیگر هم آوردگی هستن، میگوین یکی مثلا خوراک نیست این، گفته خاک خوردن یا چیزی دیگر رو خوردن، نه، روزت رو در این وقت میشکند، برای اینکه تو مخصوص خاک باشد هم طعام نباشد هم اون رو خوردی. چیزی دیگر خواهران عزیز گفتیم خوردن و نوشیدن از اساسی روزه هست که تو نباید بخوری نباید بنوشی. اما داروها چی؟ داروها یا گفتیم بعضی از نمود مز و کرم و این چیزها چی خیلی است. درباره داروها در تقریبا تمام مذهب ها همین موضوع رو می آرند که هر چیزی که به جوف یعنی به داخل شما داخل شد روزتان رو میشکند. برای همین اینجا میگن چی از گوشت چکانیدی قطره رو، چی از بینیت آن رو چکانیدی وی به معده ات می رود و روزت رو میشکند. برای همین بعضی خواهرها زیاد درباره به چشم چکانیدن هم میگویند آیا از چشم به معده می رود یا نه. در کتاب های فقه اختلاف است. بهترینش این است که هر چیزی که شما به گوش از آن استفاده میکنید یا به چشمتان از آن قطره استفاده میکنید یا که گفتیم ببینی، عموما در وقت روزه‌داری به اینها نزدیک نکنید. برای اینکه خواه و نخواه چی است، اگرچه این خوراک نباشد هم یک مسئله در نزد اکثریت فقها روزه شکن هست. میگن اون چیز از طرف گلو هم به گوش راه هست، از طرف بینی هم به گلو راه هست، از طرف چشم راه هست یا نه، اختلاف است. این رو نمیدونم علمی طب باید بگوید. روزه رو میشکند میگویند. برای همین نه برای بینی نه برای گوش یگان قطره رو استفاده نکنید. بعد از افطار استفاده کرده میتوانیم و در همون خلال چند ساعتی روزه‌داری یکی به گوشتان یا بینیتان چیز شما قطره نچکانیدید، انشاءالله به سلامتیتان ضرر ندارد. و این چونین اما در مذهب ابو حنیفه رحمت الله علیه میگن از طرف گوش و از طرف بینی چیز قطره را تو چکانیدی او به گلویت می رود و به معدت می رود، چون که راه گشاده است، روزت می شکند. اما از پایان مانده اگر روزه نمی شکند، چون که از پایان چی است؟ رحم زن هست و به بالا نمی آید آن. و این رو به همون سویچه خواهران عزیز می توانیم چیکار کنیم؟ ما قیاس کنیم. یعنی بسیاری از خواهرها درباره سویچه ها میپرسند که از پایان زنها میمونند در وقت بیماری که روزه رو میشکند یا نه. در مذهب ابو حنیفه رحمت الله علیه هم اون روزه رو نمیشکنه، برای اینکه میگن از پایان میمونی و به معده هیچ رابطه ندارد، به معده هیچ رابطه ندارد. به گوشم چسبانیدگی چیزم به معده چی رابطه دارد؟ چه خیلی گفتم راه گشاده است، آن به معده میرود. پس ان شاء الله سویچه ها بوک ندارد. ولی به هر حال اگر گفتید دلم اجازه نمیدهد یا چیزی دیگر، بهترش از آن هم استفاده نکنید. و درباره کرم هایی که مثلا یگان جایی سر شما کفید یا بدن شما کفید و چیزی دیگر، در این وقت وقتی که تماما به معده نمی رود، عموما خوراک هم نمی شود، استفاده کردید بوک ندارد. خصوصا پیامبر صلی الله علیه و سلم از سرمه استفاده میکردند و در عرب ها این چیز عادی بود. میدانید که وی هم از چشم، طریقه چشم استفاده میشود. ولیکن بعضی از علما حتی میگویند آبی نباشد، چی نباشد هم به داخل بدن، یعنی بدن او را کشیده میگیرد، بهترش استفاده نکنند. یعنی کرم و یود و دیگر چیزها ضرورت نباشد، بهتر استفاده نکنیم. اما اگر استفاده کردید انشاءالله روزه را نمیشکند، چون به معده آن داخل نمیشود. و چیزی دیگر اینجا درباره قی هست که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگن
سه چیز روزه رو نمیشکند. یکی قی، دیگر حجامت، دیگر احتلام یعنی در خواب جنوب شدن یا در خواب غسل فرض شدن. حجامه هم روزه شما رو نمیشکند. قی کردن، اما قی که شما به اختیارتان آمد، هیچ در دستتان نیست، اگر شما پرتافتید روزتان نمیشکند، اما مجبوری خود رو با دستتان قی کنونیدید، این روزه رو میشکند که این هم حدیث هم ثابت است و در مذهب ها آمده است. و درباره گفتیم یکی نزدیک شوی زن و شوهر حتی جما نشود هم یکی غسل برایشان فرض شد، با این کارشان گناهکار میشوند، روزهشان باطل است. اما اینکه مانندی همخوابگی نه جزایش، این روزه رو میگیرن اما با این کار گناهکار میشوند. برای همین تماما بهترش تقوا کرد و در وقت روزه داری با هم نزدیکی نکرد. پس اینجا خواهران عزیز گفتیم رکنهای روزه چه است؟ از خوردن و نوشیدن و همخوابگی دور بودن است. اما اینها رو ما میتوانیم بگویم رکنهای مادی. و اینجا یک رکن معنوی دیگر هم هست که حدیث در صحیح هست. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند من لم یدع قول الزور والعمل به فلیس لله حاجة ان یدع طعامه و شرابه. وقتی تو در وقت روزه داری بدزبانی و عمل کردن به کارهای بد رو، یعنی بدکرداری و بدزبانی رو ترک میکنی، به پروردگار اون گرسنگی و تشنگی تو اصلا لازم نیست. یعنی شما میتوانید به یکی از رکنهای روزه‌داری خودداری کردن از بدزبانی و بدرفتاری رو هم داخل کنید. این رو هم باید داخل کنید. چی بسا انسان‌های هستند یعنی روزدار هستند، به خاطر الله آنها گویا روزه داشتن، تمام روز من گرسنه هستم گویان با مردم در خرخشه هستند، یکی با فرزندشان، یکی با پدر و مادر، یکی با زن، یکی با شوهر. بعضیا میگن مرا کیفی نوس گرفت، کیفی سیگار گرفت، نمیدونم چیزی دیگر. یعنی به کی روزه تو لازم است؟ وقتی که تو اذیت مردم رو کم نکردی، بدکرداریت رو کم نکردی، وقتی روزه دار هستی از خوردن و از نوشیدن و از همخوابگی، روزه دار باش از آزار مردم، روزه دار باش از آن بدرفتاری های، چی با زبانت چی با خاراکتر یا گفتیم بعضی فعل ها. باید از این هم انسان دست کشد که حدیث خیلی حدیثی تهدید کننده است که پیامبر میگویند با گرسنگی و تشنگی چی نیاز است وقتی که تو بدرفتاری و بدزبانی را ترک نمیکنی. پس به این هم باید آماده باشیم. خاراکترها یا چیزهایی هست که باز این هم برمیگردد به همون درس عقیده من. خواهران عزیز، یکی از مشکلی های بزرگ این است که انسان های مردم آزار حتی حس نمیکنند که آنها دارن مردم را آزار میدهند. باید دعا کنیم که پروردگارا مرا از جمله نفران بساز، نفران بگردان که من عیب خود را خودم دیده توانم، من کمبودی هایم را دیده توانم. مشکلی در این است که آنهایی که آزار دیگران را میدهند حتی درک نمیکنند که آنها دارند آزار میدهند، کسی را میشکنند، یعنی به این حتی شعور ندارند، حس نمیکنند. و با خوردن و با نوشیدن و با همخوابگی فقط روزه نمیشکند و با چی؟ با اونجا جهت معنوی هم دارد، با مردم آزاری و با زبان هم روزه میشکند که انشالله این موضوع را یک موضوعی مخصوص میکنیم و درباره‌اش صحبت میکنیم. پروردگار به ما روزه‌ای که خودش پسند خودش هست و خودش آن را قبول دارد به یکایک ما الهی برساند خواهران عزیز، و سبب باشیم که این درس ها روزه های شما را تغییر دهد و خود بنده را هم تغییر دهد.